خوشحال باش. توی این زندون؟ از این زندون آزاد میشی. شماره آقا سراجو پیدا کردم. ازش آدرس جهان‌آرا خانومو کامل بگیر. بیا. الو، عمو سراج، من دختر جهان‌آرا هستم. شما یادتونه چند روز پیش بهم آدرسشو داده بودی؟ دیگه بودنم تو این اتاق اذیتت نمیکنه. این آخرین شبیه که مجبورم. فردا برای همیشه از اینجا میرم. اگه جهان‌آرا خانم تو رو تو خونش قبول نکرد چی؟ ها؟ تو چرا حرفای منفی میزنی و میخوای خوشحالی ما از بین ببری؟ نه خیر. فرض کن. من همچین مزخرفی یا حتی نمیخوام فرض کنم. فهمیدی؟ پس تو با من دوباره بر نمیگردی؟ من دیوونم که توی این خرابه دوباره برگردم؟ مشکلت با این خونه چیه؟ من با این خونه نه، بلکه هر چیزی که به تو ربط داشته باشه مشکل دارم. الانم بخواب. فردا برای کراچی باید صبح زود بیدار بشی. منظورت چیه؟ به هم بگو. بزرگترین مشکل تو حل کردم ولی تو با هم مشکل داری؟ خودتو چی فرض کردی؟ تو از اینجا هیچ جایی نمیری. من کارمند بابات بودم ولی الان نیستم. بهادر، सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे